اینجا در دل کوههای خاموش و دالاهو رازی نهفته است. بنابر داستانها و افسانه ها، هنگامی که شاهنشاهی ساسانی در آتش جنگ میسوخت و سرزمین ایران در برابر دشمن بیره تسلیم میشد، شهربانو دختر یزدگرد سوم از چنگ دشمن به این مکان گریخت. گفته می شود که او پس از فرار از هجوم تازیان به اینجا رسید، جایی که کوهها در سکوتی سنگین او را در آغوش گرفتند. در دل این پناهگاه سنگی شهربانو دیگر نه شاه دختی از خاندان ساسانی که زنی تنها و خسته بود، گریخته از سرزمینی که روزی به آن تعلق داشت. زمان گذشت، اما شهربانو هرگز از این سایه ها بیرون نیامد. کسی نمی‌داند سرنوشتش